زمان احتمالی رونمایی سوخو 35 های ایرانی لو رفت. پرواز رونمایی رسمی اولین سوخو 35 ایرانی در دهه فجر به نقل از چنل نظامی پرواز در اوج از پرده برداری از آخرین وضعیت سوخو 35 ها و یاکا و در نهایت تحویل تعداد نامشخصی یک 130 دیگر تا اواخر امسال. با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. به تازگی و با آرامتر شدن جو کل خاورمیانه و با نزدیک شدن به دهه فجر امساله که فضای نظامی و سیاسی کشور شدیداً محتاج چندین رونمایی سنگین در بخش تسلیحاتی شده و به جز اون یک بعد جدید از توان بازدارندگی دفاعی ایران رو به دنیا و کشورهای خاورمیانه معرفی بکنه. و همین موضوع و عدم رونمایی تسلیحات جدید ایران مثل جنگنده‌های جدید روسی، هلیکوپتر سری طوفان 3 و چندین سامانه‌های پدافندی و دریایی جدید در طول 2 سال اخیره که یه چشم‌انداز خیلی مهم رو برای رونمایی‌های گسترده برای ما ایجاد کرده. اما در بین همین چشم به راه موندن‌ها بود که چنل نظامی پرواز در اوج که امروزه معتبرترین چنل نظامی کشور در عرصه هواگردهای نظامی و حتی غیر نظامی در کشور هستش، در یک سری مجموعه پست خبر از رونمایی و پرواز اولین جنگنده سوپر فلانکر ایرانی رو تا پیش از 19 بهمن ماه امسال داد. و طبق گفته این چنل نظامی تمامی پارامترهای پروازی و تست‌های پروازی انجام شده در اختیار ستاد کل نیروهای مسلح قرار گرفته و بر اساس برنامه‌ریزی‌های ستاد کل ما در مراسمی رسمی شاهد به خدمتگیری اولین فروند جنگنده سوخو 35 خواهیم بود. و اولین ریجستر سوخو 35 های ایرانی نیز روی بدنه این جنگنده ها نصب خواهد شد. و در ادامه هم این چنل نظامی تعداد یک 130 ایرانی رو 8 فروند دونسته و اعلام کرده که به زودی تعدادی از این فایترها در محموله جدید وارد کشور خواهند شد. و خب تمامی این موضوع ها باعث شد تا ما در طی یک همکاری مشترک و با ارتباطی که گرفتیم تصمیم بگیریم این ویدیوی مهم و جذاب رو برای شما بسازیم. و خب خیلی خوشحال میشیم که این ویدیوی مهم رو از دست ندین و اگه دوست داشتین در صورت تمایل با لایک و کامنت از ما حمایت بکنین. حدود 2 ماهی میشه که از عمومی شدن خبر ورود سوخو 35 ها به ایران توسط رزامت، یعنی همون منتشر کننده خبر ورود یاک‌های روسی میگذره. و بعد از این خبر بود که بسیاری از رسانه‌های عبری، آلمانی، روسی و حتی ایران اینترنشنال نیز به این مسئله پرداختن و طبق گفته تمامی این رسانه‌ها ایران میزبان تعدادی از جنگنده‌های روسی سوخو 35 ها شده. در واقع طبق اطلاعاتی که توسط رسانه‌ها و منابع معتبر ایرانی از جمله رزامت، پرواز در اوج و سایر رسانه‌های معتبر دیگه منتشر شده بود، مشخص شد ایران به شکل کیت‌های مونتاژی سوخو 35 ها رو وارد کشورمون کرده و بعد اجرای فرآیندی مشابه با یاک 130 ها، یعنی مونتاژ در خاک ایران، این جنگنده ها به عنوان حاکمان آسمون ایران زمین پر خواهند گشود. ولی با توجه به تجربیات و خبرهای تلخ قبلی که در دهه 90 برای ما ایرانیان دوباره اتفاق افتاده بود، بسیاری از مردم این مسئله رو یه خبر فیک میدونستن و میدونن و گمان میکنن که هیچ سوخو 35 به ایران ورود نکرده. ولی خب طبق شواهد و قرائن قوی که به تازگی توسط تمامی رسانه‌های بین‌المللی و حتی ایران اینترنشنال پوشش داده شدن، کانال جنگاور رسما ورود سوخو 35 ها به ایران رو از 2 ماه پیش تایید کرده و سوخو 35 ها به شکل رسمی در کشور به شکل کیت‌های مونتاژی حضور دارند. یا با کنار هم گذاشتن پازل های این داستان، یعنی یک جور بودن تمامی اخبار، مسئله مونتاژ این جنگنده ها در خاک ایران هم تایید میشه. که در ادامه بیشتر در مورد زمان تحویل هر 3 محموله سوخو 35 های وارداتی و دیگر شرایطش خواهیم پرداخت. اما به تازگی چنل نظامی پرواز در اوج که معتبرترین و تخصصی ترین چنل نظامی ایران در بخش نظامی هستش، در مجموعه پستی به پوشش آخرین وضعیت سوخو 35 ها و یاک‌های ایرانی پرداخته. طبق گفته این چنل که خودشون هم بخش از بدنه کادر پروازی کشور هستن و از لحاظ اعتبار خبراشون حتی از رزامت، یعنی منتشر کننده خبر ورود یاک 130 ها به کشور نیز در جایگاه بالاتری قرار میگیرن. گویا نیروی هوایی ایران به دنبال رونمایی از جنگنده های سوخو 35 خودشه.
و گویا نیروی هوایی ایران پس از مونتاژ اولیه 2 فروند جنگنده سوخو 35 و انجام تست‌های پروازی سوخو 35 های ایرانی توسط خلبانان روسی قصد داره تا پیش از 19 بهمن ماه امسال به شکل رسمی و در یک مراسم نمادین از جدیدترین و مهمترین خرید دفاعی خودش پرده برداری بکنه و جنگنده های مذکور نیز پس از پرواز نمادینی که انجام خواهند داد به عنوان اولین سوخو 35 های ایرانی ریجستر یا همون کد شناسایی خودشون رو دریافت میکنن و اولین ستون های گردان های هوایی سوخو 35 رو در کشور تشکیل خواهند داد. علاوه بر این، گویا تست ها توسط خلبانان با تجربه روسی در ایران در حال انجام شدن هست و طبق پارامترهای پروازی تست شده توسط خلبانان روسی، گویا متخصصین ایرانی و روسی در ایران به خوبی این جنگنده ها رو مونتاژ کردن و در صورتی که ستاد کل نیروهای مسلح ایران مشکلی نبینه، جنگنده ها در بهمن ماه امسال جلوی دوربین ها حاضر میشن. همچنین در ادامه این رشته پست هم بیان شده که با آغاز سال نو میلادی یا همون کریسمس هم روسیه دسته جدیدی از یک 130 های ایرانی رو برای تکمیل قراردادهای پیشین خودش به اصفهان منتقل خواهد کرد. که اگه یادتون باشه پیشتر هم گفته بودیم که علیرغم ادعای پیشین رسامت و چنل مردان آسمان، روند تحویل یاک‌های ایرانی باز در ایران شروع شده و 1 فروند آنتونوف 124 دیگر در اصفهان دیده شده و طبق گفته این منبع خبری تعداد یاک 130 های تحویلی به ایران تا زمان حال 8 فروند هستش و 16 فروند تا الان وارد ایران نشدن، ولی هدف اصلی در نهایت همون عدد 16 فروندی و تکمیل یک تیم آموزشی وینگمن در ایرانه که کل نیازهای آموزشی تایپ جنگنده های سری سوخو رو در کشور تکمیل بکنه که این مسئله به جز بحث خریدهای فعلی به مشارکت و سرمایه گذاری روی سوخو 75 هم برمیگرده و به نوعی آینده آموزشی خلبانان در ایران رو هم تضمین میکنه. و حالا هم بیاین طبق ارتباطی که با این چنل نظامی گرفتیم کمی موضوعات رو باز و به شکل بسیار ریزتر نگاه بکنیم. در وهله اول کار، یعنی بحث پرواز و تست های سوخو 35 ها، باید بگم که تعداد زیادی مستشار روسی همراه با تکنسین های آموزش دیده ایرانی توی خاک ایران حضور دارن تا به دلیل بی تجربگی تکنسین های ایرانی که به تازگی با این تایپ های جدید روسی آشنا شدن کمک بکنن و تجهیزات تازه خریداری شده در خاک ایران دچار مشکلات مونتاژی و تستی و در نهایت تعمیراتی نشن و بعد از گذشت چند سال این تکنسین ها به روسیه باز خواهند گشت. به جز این بحث، یعنی انجام تست های جنگنده های سوخو در دی ماه و بهمن ماه نشون دهنده اینه که جنگنده های مذکور، یعنی جنگنده هایی که قرار رونمایی بشن، حداقل 5 تا 6 ماه پیش وارد کشور شدن. چون مونتاژ یک جنگنده برخلاف تجهیزات زمینی مثل ناو و زیردریایی ها بسیار پیچیده است و معمولاً و در بدترین حالت مونتاژ یک جنگنده صفر حداقل 3 تا 4 ماه کامل زمان میبره. و اگه مثلا فکر بکنیم که سوخوها توی آبان ماه وارد ایران شدن، اینکه جنگنده ها توی 1.5 ماه مونتاژ بشن و بعد از این اتفاق به سرعت وارد تست پروازی بشن، امری کاملا اشتباه و غیر ممکنه. پس باید جنگنده ها در تایم های دیگه‌ای وارد کشور شده باشن. و طبق اطلاعاتی که بعد از ارتباط با این دوستان به دست ما رسیده، ایران 6 فروند جنگنده سوخو 35 رو در 3 محموله دریافت کرده. در واقع تحویل سوخو 35 ها هم مثل یاکا که از بهار و تابستون 1402 شروع شده بود، تحویلشون از بهار 1403 شروع شده و محموله اول در اردیبهشت ماه، دومین محموله در مرداد ماه و سومین آخرین محموله تحویلی به کشور هم یه جورایی لو رفته در آبان ماه امسال بوده و در طول هر 3 مرحله وارد شدن این جنگنده ها 2 فروند جنگنده به شکل کیت و با استفاده از هواپیماهای ترآوری آنتونوف 124 که در فرودگاه مهرآباد فرود اومدن انجام شد. و ساده تر اگه بخوام بگم، جنگنده های سری سوخو 35 ایران حدود 6 تا 8 ماه پیش وارد کشور شدن و از همون موقع روند مونتاژ این جنگنده ها توی ایران شروع شده. و از اونجایی که جنگنده های مذکور اولین فروندهای مونتاژی در ایران هستن، به نسبت سایر جنگنده ها توی کشور زمان بیشتری برای مونتاژ نیاز دارن تا بعد از آموزش و کسب تجربه متخصصان ایرانی زیر نظر مستشاران روسی این روند سریعتر بشه. و در کل متخصصین روسی وظیفه مونتاژ نسخه های اولیه رو دارن و ایرانی ها بیشتر ناظر این فرآیند ها هستن. و از میون این 6 فروند وارد شده هم 2 فروند گویا وارد تست های پروازی شدن و بعد از گذروندن تست هایی که تا الان به خوبی انجام شدن،
گویا نیروی هوایی ستاد کل نیروهای مسلح قصد داره این جنگنده ها رو در طی یک فرود و مراسم نمادین که در فرودگاه مهرآباد تهران انجام خواهد شد رونمایی رسمی بشه و جنگنده ریجستر عملیاتی خودش رو دریافت خواهد کرد. همچنین گویا رنگ ستر جنگنده های مذکور آبی کمرنگ خواهد بود. و در کل طبق گفته کانال پرواز در اوج اگه مشکلی در برنامه‌های از پیش تعیین شده ایجاد نشه گویا بالاخره و بعد از 30 سال نهاجا و جنگنده‌های جدید خودش رو رونمایی خواهد کرد. همچنین ناگفته نمونه که گویا سوخو 35 های سفارشی ایران از مدل سوخوهای روسیه ساخته شده برای مصری ها هستند. که از لحاظ اویونیک و راداری از سوخوهای اصلی و نرمال روسی ضعیف‌ترند. به شکل کلی سوخو 35 های مصری از سری نسخه صادراتی SE هستند که میشه اینو از پسمند E یعنی اکسپورت تشخیص داد. سوخو 35 مصری از اونجایی که صادراتی و دانگرید شده هستش دارای موتور EL41 F1S هستند که به نسبت ایزدلیه 117S که برای صادرات از نظر بهینگی توی مصرف سوخت مقداری کمی پایین‌تر از نسخه اصلی و ساده‌تر بگم. نسبت به سوخوهای اصلی خود روس‌ها برد کمتری داره که مشخص نیست چند درصد کمتره، ولی چیزی که مشخصه بهینگی مصرف سوختش پایین‌تره. در بحث راداری هم کیفیت تفکیک اهداف کمی ضعیف‌تره و در کل کیفیت راداری کمتری به نسبت نسخه اصلی داریم. ولی برد اصلی همون محدوده 400 کیلومتره و برای اطلاعات بیشتر باید موند و دید که آیا نسخه دریافتی از روس‌ها بهبودهایی به نسبت نسخه مصری داشته یا نه، چون این سوخوها چند سالی بلا تکلیف در روسیه بودن و فرصت ایجاد تغییرات روشون وجود داشته. همچنین در ادامه نیز بیان شده که تعداد 130 های ایرانی تا زمان حال تنها 8 فروند شدند و متاسفانه گویا عدد 16 تایی که پیشتر رزامت بیان کرده بود اشتباه بوده، ولی در کل گویا قصد ایجاد یک گردان آموزشی 14 تا 16 فروندی برای تشکیل یک وینگمن آموزشی برای خلبانان وجود داره. و با توجه به افزایش تعداد یاک‌ها و رسیدن به تعداد 16 فروندی این افغان میتونن برای 160 فروند جنگنده کلاس سوخو خلبان آموزش بدن که نشون دهنده ظرفیت فوق‌العاده افغان یاک‌های ایرانی هستن. گویا بعد از عید میلادی هم قرار افزایش تعداد این یاک‌ها دوباره شروع بشه و دوباره مونتاژ جنگنده‌های یاک تا رسیدن به عدد تعیین شده توی قرارداد تصویب بشن. و در نهایت با وجود پخش شدن این خبرها باید منتظر بمونیم و ببینیم که بالاخره تا پیش از اتمام امسال آیا مشاهده رونمایی رسمی و فرود اولین سوخوی ایرانی روی باند مهرآباد طبق این خبری که کانال پرواز در اوج گفته خواهیم بود یا نه. و در کل این آخرین خبرهای دریافتی و موجود درست از وضعیت قراردادهای هوایی کشور هستش و امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. در قسمت‌های دیگه خداگرد و نگهدار.